ریاست کارهای داخلی شهر دوشنبه روز 29 مای سال 2024 با نشر یک اظهارات علیحده آوازه‌ها درباره گویا از نام میلیسیا به خانه‌های مردم رفتن و پول و مال‌های شهروندان را ربودن جنایتکاران را رد کرد. میلیسیا ساکنان خواست به پیامک‌ها با چنین مضمون باور نکنند و تنها به معلومات کانال‌های رسمی تکیه کنند. در اظهارات میلیسیا پایتخت چنین گفته می شود: دقت، به هر گونه پیامک باور نکنید. تاریخ شبکه‌های اجتماعی مخصوصا واتساپ در بین شهروندان پیامک پنگ گردیده است که یک گروه جنایتی به منزل‌های استقامتی شهروندان رفته خود را کارمندان مقامات میلیسیا معرفی نموده به هر راه و وسیله بر بودن پول و مال شهروندان مشغولند. وابسته به حالت مذکور مقامات کارهای داخلی به اطلاع شهروندان میرساند که خبر پنگ گردیده اساس واقعی نداشته، آن از جانب افراد غرضناک با مقصد به تشویش آوردن شهروندان پنگ گردیده است. به اطلاع شهروندان میرسانند که به هر گونه آوازه و خبرهای بی اساس اعتماد نکرده، تنها به معلومات و خبرهای رسمی که توسط واسطه‌های اخبار عامه نشر می‌گردند باور کنند. درباره آوازه‌ها و پیامک‌هایی که در بین مردم پخش شدن، میلیسیا دوشنبه تفصیلات از این بیشتر نداده است. معلوم نیست که آیا در حقیقت کسی از دست این میلیسیاهای قلبکی ضرر دیده است یا نه.